تراکتور این فصل با عملکردی درخشان موفق شد برای اولین بار در تاریخ باشگاهش قهرمان لیگ برتر فوتبال ایران بشه. اما نگاهی بندازیم به عملکرد فنی این تیم در فصلی که گذشت. شاگردان دراگان اسکوچیچ هم تو فاز هجومی عملکرد خوبی داشتن و هم تو فاز دفاعی. تراکتور تو خط دفاعی با حضور بازیکنانی چون شجاع خلیلزاده، محمد نادری و دروازه‌بانی علیرضا بیرانوند با 19 گل خورده بعد از گلگهر بهترین خط دفاعی لیگ رو از آن خود کرد. علیرضا بیرانوند با 16 بار بسته نگه داشتن دروازه‌اش بهترین عملکرد رو در لیگ به نام خودش ثبت کرد. اما برگ برنده این فصل اسکوچیچ در تراکتور خط آتش این تیم بود، جایی که اونها با 54 گل بهترین خط حمله رو در لیگ 24 به نام خودشون زدن. جذب بازیکن‌های خوب، حفظ بازیکن‌های سال گذشته و بازیکن‌های خارجی خیلی خوبی هم حفظ کردن، هم به تیم اضافه کردن. امیرحسین حسین‌زاده مهاجم تراکتور با ثبت 14 گل در 28 بازی عنوان آقای گل لیگ 24 رو به دست آورد و نقش کلیدی در قهرمانی تراکتور ایفا کرد. دوم رو هم امیرحسین حسین‌زاده به ثمر میرسونه. یه آقای گل داره، خود آقای گل 6 پاس گل داده. نشون میده که ساختار حمله اون خلاقیت بازیکنان خلاق، یعنی آپشن‌های زیادی برای گل زدن داشت. مهدی ترابی که این فصل از جمع پرسپولیسی‌ها به تراکتور ملحق شده بود، تونست با ارسال 9 پاس گل در 29 بازی عنوان بهترین پاسور فصل رو کسب کنه. ترابی هم یه پاس کلیدی داشت. از همه مهمتر مدیریت این تیم خیلی کمک کرد به این تیم که بتونه اون ثبات لازم رو داشته باشه و بتونه که راهش رو به خوبی ادامه بده، ضمن که در میان فصل هم یه تعداد بازیکن به تیمش اضافه کرد. تراکتور با کسب 21 پیروزی و درصد برد 70% موفق ترین تیم فصل از نظر تعداد برد بود. ثبت می‌شود. مهدیار مصطفی لو، خبرگزاری صدا و سیما.